شما تو حرم مکه نرفتید، خیلی هاتون رفتید. و جالب اینجاست الحمدلله که جوانا دارن ثبت نام میکنن. امروز عزیزی تو ماشین با هم بودیم از کوهی، دیشب با هم بودیم، میگفت که 500 نفر در روستای کوهی برای عمره ثبت نام کردن، همه تو نوبتن. 500 نفر. چقدر آدم خوشحال میشه از این 500 نفر که همه پیر نیستن. من مطمئنم که 400 نفرشون جوانن، 400 نفرشون زیر 40 سالن. از یه روستا 500 نفر ثبت نام عمره بکنه، بره خانه خدا ببینه. تو حرم مکه، تو مسجد الحرام، تو مسجد النبی نشستی، یک بنگالی فقیر ضعیف لباسش پاره پاره، یک سیاه آفریقایی پول نداره خیر بکنه، عرب نیست، تاجر نیست، از خلیج آمده، دلار همراهش باشه، ریال و درهم، که 100 درهم به فقرای حرم بده. بارها دیدم که این بنگالی آفریقایی یا یمانی یا پاکستانی مردم نشستن، چون که اگه بلند شد جاش میگیرن. لیوان دستشه، از فلاکس آب زمزم 4 تا آب میکنه، میاره تو صف میچرخه. تشنه نیستی؟ قرآن داره تلاوت میکنه اون مرده، تشنه نیستی؟ ولی اگه بلند بشه قرآنش قد بکنه، میره برو آب بخوره، چه جاش میگیرن، آب بهش میده، تشکر میکنه، ثواب تلاوتش هم چه نصیبش میشه. بعضی ایستادن که رحل برای مردم بیارن، قرآن نمیخوای تلاوت بکنی من بیارم، میاره، موقع جمع کردن هم جمع میکنه میذاره، ثواب دیگه. همه که پول نیست، همه که پول ندارن ثواب جمع بکنن. و همه ثوابا اگر خدا به پول مرتبط کرده بود، فقرا بدبخت میشدن. ولی فقرا 500 سال زودتر از تجار به بهشت میرن. بهشت دارالسلام و دارالمساکینه. با یتیم و حمایت از یتیم و بیوه زن و ارامل و ایتام و فقرا و مساکین آدم به بهشت میره. با ترحم به اینها آدم به بهشت میره. تا بگی ثواب هست، که اهل ثواب جمع کردن باشه. قرآن بلد نیستی، کلاس زبان بلدید؟ میتونی زبان انگلیسی کلاس بذارید؟ میتونی کامپیوتر کلاس بذارید؟ میتونی نقاشی کلاس بذارید؟ عزیزمون اعلام کرد درباره مواد مخدر نقاشی بنویسید، نقاشی بکشید. بهترین نقاشی عنوان بدهید، عنوان نقاشی مواد مخدر. بچه ها نقاشی بکشن جایزه بگیرن. عنوان فهمیدین؟ کلاس نقاشی میتونی بذارید، کلاس خطاطی میتونی بذارید. امشب چیه اینجا؟ عروسیه، فراموش کردم. پس نه، ما میخوایم شاد باشیم. اسمش عروسی باشه، اسمش هر چی باشه، ما میخوایم شادی واقعی بکنیم. اشکال نداره چند قطره اشک هم بریزی، گرمان بخوریم، ولی هنگام مردن کلمه به زبانمون بیاد. غسل بزنیم، وضو بگیریم، شب جمعه یا روز جمعه شهاده بدیم، لباس سفیدم پوشیدیم، چه نفس خالی بکنیم. شادی واقعی کجاست؟ که تو عروسی شراب بخورم برقصم؟ نیاز شدید پیدا کردیم. خدایا کمکمون بکن، تو که ما را دوست دارید، کمکمون بکن تا توبه بکنیم. به هر طوری شده ما را به دین خودت بر بگردان، اگر شده با مشت لگد سیدی. خدایا ما خواهان گمراهی نیستیم، هرچند که خطا کاریم، هرچند که خطا کاریم، لغزش داریم، ولی نمیخوایم گمراه باشیم، ولد دالین باشیم و مغضوب علیهم باشیم. خدایا ما میخوایم از جمله کسانی باشیم که از نعمتهای تو برخوردارن. همراه صدیقین و شهدا و صالحین باشیم. احب الصالحین ولست منهم لعل الله یرزقنی صلاحا یظن الناس بی خیرا و انی لشر الناس ان لم تعف عنی. خدایا همه مردم نظر نیک به ما دارن، فکر میکنن ما آدم خوبی هستیم. خدایا ما را خوب بگردان و دوستان ما که چنین نظری درباره ما دارن
خدای اونها رو هم خوب بگردان، اونها رو هم هدایت بکن، خانوادهشون هدایت بکن، فرزندانشون هدایت بکن، زن و بچهشون هدایت بکن، همسایه هاشون هدایت بکن، دوستانشون هدایت بکن، همه رو هدایت بکن. اونهایی که نظر نیک به ما دارن و فکر میکنن که ما سبب خیر برایشون میشیم، خدایا دعای این عزیزانم در حق ما قبول بفرما تا ما هدایت بشیم. ما هم تلاش میکنیم و دعا میکنیم خدایا به برکت این جلسات خدایی همه این جمع را آمرزنده بگردان، همه این جمع را بهشتی بگردان، همه این جمع را با برکت بگردان، توبه نصوح نصیبشان بگردان. به بانیان این مجلسی که سبب خیر و برکت برای این جمع شدن جزای خیر عنایت بفرما، خیر و برکت سرازیر زندگیشون بگردان. اونها چه کسانی هستند که امشب سبب خیر برای ما شدن؟ خیلی هستند در جامعه ما گستاخانه سبب شر برای جامعه ما میشوند. این هم عروسی کرده، اونها هم عروسی میکنن. این عروسی مؤمنین دعوت میکنن، گلاب سرمان میریزن، خوشبو میشویم. اون عروسی ها شراب میریزن تو جامعه و تو عروسی و معصیت خدا و خواننده های بی تقوا و بی شرم و حیا میان مسائل ناموسی مردم مطرح میکنن. مردم هم غافل، مست کردن، دارن میرقصن، غافل از عذاب خدا و یا غافل از یاد خدا در غفلت به سر میبرن. خدایا تفاوت بین این مجالس چقدر است، چه آرامشی توی این مجالس هست. واقعا در آخر زمان انسان این جمع ها را ببیند، یعنی باور بکنید که دیگه حالا وقت داریم کم میاریم که نوبت بزنیم برای جوانا. به همین منظور میگیم 10 تا و 15 تا با هم عروسی بکنن تا وقت کفاف بکنه که ما برسیم و شرمنده دوستانمون نباشیم، شرمنده کسانی که دوست دارن ما هم سهمی تو عروسیشون داشته باشیم، تو برنامه هاشون شرمنده نباشیم. امروز ما شرمنده شدیم، جناب شیخ بزرگواری کردن، حقیقتا شیخ صدیقی هم تشریف دارن، شیخ عبدالرحیم بزرگواری کردن، شیخ سید حبیب الله صدیقی تشریف دارن، دیگر علما و شخصیت ها تشریف دارن. شرط نیست که حتما ملا صحبت بکنه یا عالم دین صحبت بکنه، اساتید، معلمین، فرهنگی ها میتونن صحبت بکنن. این عزیزمون درباره اعتیاد صحبت خوبی کرد، حمایت بکنی، این نمایشگاه خیلی خوبیه. درباره اعتیاد عکس، پوستر، فیلم، سی دی است، روانشناسا، مدیران، شخصیت ها همه میان اونجا، حمایت بکنی، درس و عبرت داخلشه.